سلام دوستان، امروز میخوایم در مورد یک کد خطای بدجنس به اسم F3 حرف بزنیم. این کد معمولا وقتی روی یک کولر گازیمون ظاهر میشه که کمپرسورمون یه مشکل پیدا کرده. کمپرسور چیه؟ خب همون قلب تپنده کولر گازی خودمون. چرا کولرمون F3 میده؟ دلایل مختلفی میتونه باعث این خطا بشه. مثلا کمپرسور خسته شده. شاید سیمپیچ های کمپرسور سوخته باشن یا بولبرینگ هاش صدا بدن. برای بررسی این موضوع باید مقاومت سیمپیچ ها رو با مولتیمتر اندازه بگیریم. اگر مقاومت با مقدار استاندارد فرق داشت یا اصلا مقاومتی رو نشون نداد، سیمپیچ سوخته و باید کمپرسور رو تعویض کنیم. سنسور دما اشتباه فکر میکنه. این سنسور دمای بیرون رو اندازه میگیره. اگه خراب بشه، کولر فکر میکنه هوا خیلی سرده یا گرمه و کار نمیکنه. برای بررسی سنسور مقاومت اون رو با اوهمتر اندازه میگیریم. اوورلود یهو پریده. اوورلود مثل یه فیوزه که از کولر محافظت میکنه. اگه اوورلود خراب شده باشه باید اون رو هم تعویض کنیم. اما قبلش باید علت اصلی داغ شدن کولر رو پیدا کنیم. شاید مشکل از کمبود گاز مبرد باشه یا فن کندانسور درست کار نکنه. سیم کشی ها شل شدن. یه سیم شل یا قطع شده میتونه باعث ایجاد خطای F3 بشه. با دقت تمام سیم ها رو بررسی میکنیم و اگه جایی سیم آسیب دیده بود اون رو تعویض میکنیم. همیشه قبل از دست زدن به کولر برق رو قطع کنید. بررسی کمپرسور. با مولتیمتر مقاومت سیم پیچ ها رو اندازه بگیرید. بررسی سنسور دما. با اوهمتر مقاومت سنسور رو اندازه بگیرید. بررسی اوورلود. اوورلود رو چک کنید و علت اصلی داغ شدن کولر رو پیدا کنید. بررسی سیم کشی ها. تمام سیم ها رو با دقت بررسی کنید. تست نشتی. بعد از تعمیر حتما سیستم رو تست نشتی کنید. شارژ گاز. در صورت نیاز سیستم رو شارژ گاز کنید. برای تعویض قطعات خراب حتما از قطعات اصلی استفاده کنید. شما چه تجربه هایی از تعمیر کولر گازی با خطای F3 دارید؟ به نظرتون سخت ترین قسمت این تعمیر چیه؟ به نظرتون چرا بعضی از کولر گازی ها بیشتر از بقیه خراب میشن؟ چه مارکی از کولر گازی به نظرتون کیفیت بهتری داره؟ چه روش خاصی برای تشخیص نشتی در سیستم کولر گازی سراغ دارید؟ آیا از دستگاه تشخیص نشتی استفاده میکنید یا روش‌های دیگه؟ تجربه خودت رو از تعمیر خطای F3 با ما و بقیه دوستان به اشتراک بذار. شاید بتونی به خیلی از افراد کمک کنی. هر سوالی از تعمیر کولر گازی داری از ما بپرس. سعی میکنیم به همه سوالات جواب بدیم. برای دیدن ویدیوهای آموزشی بیشتر و ترفندهای تعمیر کولر گازی کانال ما رو در یوتیوب دنبال کن. نظرت رو راجع به این ویدیو و موضوعات مرتبط با کولر گازی برامون بنویس. یه جمع‌بندی هم اگه بخوایم بکنیم، خطای F3 یه مشکل رایجه که دلایل مختلفی میتونه داشته باشه. با استفاده از این راهنما و کمی دانش فنی میتونید خودتون این مشکل رو برطرف کنید، اما یادتون باشه که ایمنی همیشه در اولویت قرار داره. حالا نوبت شماست. تجربیاتتون رو با ما به اشتراک بذارید تا همه ازتون یاد بگیرن. تا ویدئوی بعدی، خدا نگهدار.